فردا شازده کوچولو آمد. روباه گفت: کاش همان وقت دیروز می آمدی. تو اگر مثلا هر روز ساعت 4 بعد از ظهر بیایی، من از ساعت 3 کم کم خوشحال خواهم شد و هرچه وقت بگذرد احساس شادی من بیشتر خواهد بود. ساعت 4 که بشود هیجان زده خواهم شد و آن وقت است که احساس خوشبختی می کنم. ولی اگر هر روز 1 ساعت نامعلوم بیایی، من شادی پیش از آمدنت را حس نخواهم کرد. هر چیزی رسم و رسومی دارد. شازده کوچولو پرسید: رسم و رسوم چیست؟ روباه گفت: این هم چیزی است که آدم‌ها از یاد برده اند. چیزی است که باعث می‌شود یک روز با روزهای دیگر و یک ساعت با ساعت‌های دیگر فرق داشته باشد. مثلا شکارچیان برای خود رسومی دارند. روزهای پنجشنبه با دختران ده به رقص می‌روند. پس پنجشنبه روزی است عالی. در آن روز من گردشکنان تا پای تاکستان‌ها می‌روم. اگر شکارچیان وقت و بی‌وقت به رقص می‌رفتند، دیگر بین پنجشنبه و روزهای دیگر هیچ فرقی نبود و من از گردش در تاکستان ها محروم می ماندم. به این ترتیب شازده کوچولو روباه را اهلی کرد و وقتی زمان وداع رسید، روباه گفت: آه، من بسیار گریه خواهم کرد. شازده کوچولو گفت: من تمنایی ندارم، من که بد تو را نمی خواستم، تو خودت خواستی که اهلیت کنم. روباه گفت: درست است. شازده کوچولو گفت: بازم گریه خواهی کرد؟ روباه گفت: البته. شازده کوچولو گفت: پس اهلی شدن هیچ سودی برای تو نداشته است. روباه گفت: نه، اینطور نیست. گندمزار من رو به یاد تو می اندازد. پس اهلی شدن برایم سودمند بوده است. و کمی بعد افسود: یک بار دیگر برو و گلهای سرخ را تماشا کن. خواهی دید که هیچ یک شبیه به گل تو نیستند. بعد به اینجا بیا و با من وداع کن. من رازی را به عنوان هدیه برایت خواهم گفت. شازده کوچولو دوباره به دیدن گلهای سرخ رفت و با آنها گفت: شما اصلا به گل سرخ من شبیه نیستید. شما هیچ نیستید. کسی شما را اهلی نکرده و شما هم هیچ کسی را اهلی نکرده اید. شما هم مثل روباه من در اولین دیدارمان هستید. در آن موقع او برای من هیچ فرقی با روباه‌های دیگر نداشت. اما من و او با هم دوست شدیم و حالا هیچ روباهی جای او را برای من نمی‌گیرد. گل‌های سرخ سخت رنجیدند. شازده کوچولو ادامه داد: شما زیبا هستید ولی از درون خالی. نمیتوان به خاطر شما مرد. برای رهگذران هم گل من گلی مثل شماست، ولی برای من او به تنهایی از همه شما سر است. اون بود که من بهش آب داده، زیرش حباب گذاشتم، براش حفاظ درست کردم. کرمایش رو به جز چندتایی که میخواستم برایش پروانه بشوند کشتم، چون فقط او بود که به گله و شکایتهایش، به خودستاییهایش و گاه به سکوتش گوش کردم، زیرا او گل سرخ من است. آنگاه پیش روباه بازگشت و گفت: خدا حافظ. روباه گفت: خدا حافظ. و حالا راز خود را که بسیار هم ساده است برایت میگویم. بدان که هر چیزی را به چشم دل بهتر میتوان دید تا به چشم سر. آنچه اصل است از چشم سر پنهان است. شازده کوچولو برای اینکه از یادش نرود تکرار کرد: آنچه اصل است از چشم سر پنهان است.